پس از سالها انتظار در آخرین روزهای کاری حکومت رئیس جمهور پیشین حامد کرزی قانون حق دسترسی به اطلاعات از سوی پارلمان تصویب، اما دو دوره حکومت که خود را بانی آزادی بیان می‌دانست شانس توشیح و نافذ شدن این قانون را نداشت و سرانجام حکومت وحدت ملی که تاکنون قدم‌های مهم در راستای تعهدات خود برداشته شانس توشیح این سند مهم برای آزادی بیان و حق دسترسی مردم به اطلاعات را برداشت. نهاد مدافع از رسانه‌های آزاد یا نی در شمال با استقبال از این تصمیم حکومت آن را باز شدن راه برای کارهای تحقیقی اطلاع رسانی حیاتی می‌داند. خلای ژورنالیسم تحقیقی یا کارهای تحقیقی یکی از موارد دیگه بود که کمتر دیده میشد و دلیل همه این بود که ما قانونی را به نام قانون حق دسترسی به اطلاعات در افغانستان نداشتیم که اکثریت کشورهای جهان که نظام دموکراسی را تجربه کردن و عملا کار میکنه در اونجا این قانون وجود داره. خوشبختانه بعد از تلاش‌های زیاد مسئولین رسانه‌ها و نهادهای حمایت از رسانه‌ها بالاخره این قانون توسط پارلمان تصویب و خوشبختانه هم دیروز توسط رئیس جمهور توشیح شد. شماره از خبرنگاران میگویند که ادارات مختلف دولتی در بخش تطبیق این قانون و دادن اطلاعات قانونی بر رسانه‌ها و مردم باید اراده داشته باشند که نیاز بسیار شدید و جدی برای کار رسانه‌ای در افغانستان بود. یعنی بر اساس قانون اساسی افغانستان حق دسترسی به اطلاعات از حقوق مسلم شهروندان کشور است. با برداشت ما تصویب و سرانجام توشیح قانون از سوی ریاست جمهوری دست گزارشگرا را در زمینه بخصوص در بخش گزارش های تحقیقی باز میکنه. دسترسی به قانون یک نیاز مبرم است و تاکید ممی است که تمام خبرنگاران افغانستان و نهادهای حکومتی به این قانون دسترسی کامل داشته باشه و این را استقبال بکنه. در 13 سال گذشته در حالی که رسانه‌ها رشد قابل ملاحظه‌ای در کشور داشت، اما نبود قانون حق دسترسی به اطلاعات یکی از چالش‌های جدی فراراه کار اطلاع رسانی در کشور بود. حالا که این قانون توشیح شده، دیده شود که تا چه اندازه میتواند دستیابی خبرنگاران به اطلاعات را سهل‌تر سازد.